درود میفرستم خدمتون، حضورتون عرض ادب میکنم. هموطنان عزیز و ارجمند و آگاه، هم جهان به ناشکیبایی رسیده است. این جهانی که امروز ما میشناسیم هیچ شباهتی با آن جهانی که قبلا میشناختیم ندارد. قبلا خدمتون عرض کردم که در زمان جنگ سرد این قلم بود که مبارزه میکرد، این گفتار بود که مبارزه میکرد، این میکروفون های قدیمی آن زمان بود که صداها را در محدوده های از جهان پخش میکرد. اما اینک صدای گلوله است که به گوش میرسد، انفجار بمب، غرش تانک ها در همه جای جهان، در همه جای جهان. تصور نکنید که اروپا آرام است از این جریانات و یا دور است از این جریانات. خیر، این گونه نیست. در آنجا هم به طریق دیگری آشفتگی و ناشکیبایی مردم به چشم می‌خورد و به گوش می‌رسد. با معادلات سیاسی که ما می‌شناختیم تا کنون نمی‌توان این قضیه را بررسی کرد، قادر نیستیم بررسی کنیم. اما شاید بتوانیم در یک چارچوب ریاضی، یک معادلات و محاسبات ریاضی این دنیای امروز را تشریح کنیم. یک مثال ساده براتون بزنم. هنگامی که شروع می‌کردیم به آموختن عدد و رقم، مثلا می‌آموختیم که یک به اضافه یک می‌شود دو. بسیار خوب. کم کمک بالاتر که می‌رفتیم، اندیشه ریاضیمون که پرورده تر می شد به جدول ضرب می رسیدیم. 3 دو تا 6 دو، همه شما خاطرتون هست. از آنجا که بالاتر می رفتیم می رسیدیم به جریان مثلثات، به جریان جبر، و اگر در آنجا باز هم بالاتر می رفتیم به یه جایی می رسیدیم که برای یافتن پاسخ باید معادلات متعددی را بررسی می‌کردیم، برای اینکه از هر گونه راهی که می‌رفتیم 3-4 مجهول پیش می‌آمد که ما باید این مجهولات را حد می‌کردیم. ریاضیات در حد بالا، ریاضیات در حد کارهای فنی، ریاضیات در حد شکافتن اتم. در آنجا دیگر نمی شد که با اون سواد ابتدایی فهمید که این چه می گوید، این جبر چه می گوید، این مثلثات چه می گوید، آنچه که بالاتر از جبر و مثلثات در دنیای ریاضیات وجود دارد. جهان ما این گونه شده است. یک زمانی ما می دانستیم یک شخصی، مثلا جنرال آیزنهاور، به دلیل اینکه در جنگ قهرمانی ها کرده، به دلیل اینکه آمریکا را در جنگ دوم جهانی به پیروزی رسانده، به ریاست جمهوری میرسد. چرا؟ مردم او را میشناسند، به قهرمانی های او واردند، به وطن پرستی او اعتماد دارند و بنابراین رأی میدهند. اما الان دیگر در هیچ کجای جهان هیچ کدام از سیاستمداران این گونه انتخاب نمی شوند، اساساً با رأی مردم انتخاب نمی شوند. ناگهان شما می بینید که یک فرد ناشناسی می آید و همینطور راه را هموار می کند تا پشت میز ریاست جمهوری. چه چیزی راه را هموار می کند؟ رسانه های همگانی، همین تلویزیونی که شما دارید نگاه می کنید، همان روزنامه‌ای که هر روز در گوشه و کنار جهان منتشر می‌شود و دیگر در محدوده شهر انتشار باقی نمی‌ماند. شما نیوزویک را در هر گوشه دنیا که هستید با فشار یک کلید مطالعه می‌کنید، همان گونه که لس آنجلس تایمز را، همان گونه که خود من امروز صبح به صبح روزنامه‌های ایران را همان گونه می‌خوانم که گویا در تهران هستم و رفتم این روزنامه ها رو خریداری کردم.
این رسانه ها چگونه به معرفی افراد میپردازن؟ با پول، با پول، با اسکناس. یعنی هر شخصی بیشتر به رادیو و تلویزیون و روزنامه ها پول بدهد بیشتر منعکس می شود، نه به صورت رشوه، اشتباه نکنید، نه به صورت پول های زیر میزی که اون حکایت دیگری دارد، حکایتی بس دراز که در این وقت کوتاه ما نمی گنجد، اما به صورت قانونی. یعنی شخصی می رود عکسش را می دهد، افکارش را می دهد، افکارش را هم با پول می خرد، چون همطور که عرض کردم خودش تجارب این کار را ندارد، ولی می رود سراغ افرادی که مغز متفکری دارند، تجربه های این کار را دارند، افکار آنها را خریداری می کنند با پول و به نام افکار خودشان در رسانه های همگانی انتشار می دهند. رسانه همگانی چه قدرتی دارد؟ آن قدرتی را دارد که امروزه در آمریکا ثابت شده است. آمریکایی خمیردندانی را که صبح به صبح مصرف می‌کند، بنا به تبلیغاتی که از تلویزیون می‌بیند خریداری می‌کند. حتی مواد غذایی که می‌خرد بنا به آنچه که تلویزیون و رادیو و روزنامه به او تبلیغ و بالاتر از تبلیغ تلقین می‌کنند خریداری می‌کند. خب طبیعی است اگر که رسانه های همگانی بازوی اجرای سیاست های بزرگ می توانند نوع تغذیه شما را عوض کنند، می توانند فکر شما را هم عوض کنند. ضروری نیست شما بشناسید این شخصی که آمده از قدرت را در دست بگیرد کیست. رادیو، تلویزیون، روزنامه، همه این بازوهای اجرایی سیاست‌های بزرگ به شما میگویند که این شخصی که الان شما میبینید این شخص مناسب است برای عرض کنم که این شخص مناسب است برای پشت میز قدرت نشستن. این پول‌ها از کجا میآید؟ این پول ها چگونه هزینه می شود؟ چه شخصی این پول ها را هزینه می کند؟ شخص نیست، کارتل های بزرگن، نام کلیان ها نفت نوشان است، کسانی که نفت می نوشن، یعنی به جای خون نفت در رک هایشان جریان دارد، نه در رک های خودشان، در رک های تشکیلات عظیمی که به صورت کارتل ها در گوشه و کنار جهان اداره می کنند. در آنجاست که تصمیم می گیرند چه کسی برود پشت میز قدرت بنشیند. اما آیا این کار را به رایگان انجام می دهند به نظر شما؟ یعنی به رایگان ناگهان تصمیم می گیرند برای مثال بنده را ببرن پشت یک میز قدرت بنشانند؟ و یا نه، قبلا با من معامله می کنند، قبلا از من تعهداتی دریافت می کنند، مدارکی از من می گیرند و من باید قول بدهم که وقتی پشت میز قدرت نشستم عراق را اشغال کنم، حکومت ایران را عوض کنم، سوریه را به این روز بیندازم، قذافی را بردارم که در تمام طول این سالها قبایل با هم دیگر بجنگند و و و و هزار ماجرای دیگر. وقتی این تعهدات را دادم مرا پشت میز آن قدرت می نشانند. این است معادله جهانی در امروز ما. ساده تر از این نمی توانستم خدمت شما بگویم که چرا امروز جهانی که ما در آن زندگی می کنیم جهانی است ناشکیبا. چرا در اروپا چنین شعارهای تند و خطرناکی میدهند که از زمان هیتلر به بعد سابقه نداشته است. چرا ناگهان اسرائیل ناگزیر و ناچار میشود که تمام عرض کنم که ذخایر انسانی خود را به خدمت ارتش دعوت کند؟ چرا وقتی همه تلاش ها انجام بگیرد برای صلح ناگهان حماس صلح را قبول نمی کند؟
اما التماس میکند به حزب الله، التماس میکند به حکومت اسلامی که ننشینی تا ما از میان برویم و بعد سر قبر ما بیایید گل بگذارید. تا ما هستیم و موجود داریم بیایید از ما دفاع کنیم. و آنها هم تازه معادلات دیگری برای کار خودشان دارن. حزب الله در تمام طول این مدت ساکت نشسته است و نظاره می کند و یا فقط به شعارهای تو خالی اکتفا می کند. این رهبر حکومت اسلامی دائم می آید می گوید مسلمانان مسلح شوید، مسلمانان مسلح شوید. اما همه مسلمانان که عقل نباختند مثل سران حکومت اسلامی، برای چی مسلح شوند؟ برای چی به جنگ بروند؟ به چه دلیل؟ وقتی که خود مردم فلسطین از سازمان حماس رو برگردانده اند و ناراحتند و میگویند زن و بچه ما رو گوشت لب توپ میکنید و خودتون میروید در جاهای امن زندگی میکنید، چرا باید سایر مسلمانان بروند و در این گونه گرفتاری ها دخالت کنند؟ و تازه این گونه گرفتاری ها به همینجا اکتفا پیدا نمی کند. همون گونه که در آغاز خدمتتون عرض کردم، جهان ما جهان ناشکیبایی هاست، جهانی است که در هیچ نقطه دنیا نمی بینید که مردم آسود خاطر باشند. مردم نگران وضع خاص امروز، ناشکیبایی امروز هستند. مفسر روسی رسما و علنا می گوید که بوی جنگ سوم جهانی به مشام میرسد، جنگی که میتواند چیزی به نام کره زمین و چیزی به نام انسان و این همه پیشرفت را نابود کند و از بین ببرد. اما نفت نوشان، کارتل های بزرگ، کارتل های نظامی همچنان آنها به غارت مشغولند، کارتل های نظامی به تولید و فروشش به کشورهایی که مثل قطر 13 میلیارد دلار موشک می‌خرند. در این شرایط به عراق هلیکوپترهایی رو میدن و موشکهایی رو میدن که از بالا زمین را عرض کنم که هدف بدن. در این شرایط میبینید که در سوریه چه میگذرد، در کردستان چه میگذرد و میبینید در روسیه چه میگذرد، در اوکراین چه میگذرد و میبینید اتحادیه اروپا چه میکند و میبینید سردرگمی آمریکا را که خود را رهبر جهان آزاد مینامد، رهبری که گویا گیج شده است، گویا سرگیجه گرفته است، گویا نمیداند برای این جهان که ادعای رهبریش را دارد چه باید انجام داد. تشکر میکنم از اینکه وقت گذاشتید و به این برنامه توجه فرمودید. تا بامداد فردا همه شما عزیزان را به ایزد مهر بسپارم. بدرود.